تیتر اول امشب: رئیسی تازه راهی پاستور. مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری جدید ایران برگزار شد. جمهوری اسلامی در دوران ابراهیم رئیسی چه شکلی خواهد بود؟ احتمال لغو تبادل 4 زندانی با آمریکا و گرفتن 7 میلیارد دلار. نور نیوز نزدیک به شورای عالی امنیت ملی ایران خبر داده که این طرح از دستور کار خارج شده. وخامت وضعیت کرونا در ایران: با بالا گرفتن میزان مرگ و میر، قبرستان‌ها در بعضی استان‌ها با مشکل ظرفیت روبرو شدند. و نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل میگوید دوران آسوده نشستن در تهران و شعله‌ور کردن خاورمیانه تمام شده. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. مراسم تنفیذ ابراهیم رئیسی به عنوان 8مین رئیس جمهوری ایران برگزار شد و رهبر جمهوری اسلامی حکم ریاست جمهوری او را صادر کرد. علی خامنه‌ای در این مراسم خواستار تشکیل فوری دولت جدید شده. رئیسی هم از اینکه به دلیل شیوع کرونا نتونسته دست خامنه‌ای رو ببوسه ابراز تأسف کرد. حسن روحانی هم دفتر کار ریاست جمهوری رو تحویل ابراهیم رئیسی داده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه اینجا در استودیو همکارم به ما پیوسته علی شیرازی. جالب هستش که آقای خامنه‌ای و آقای رئیسی به نظر میاد که خیلی همدل هستن، اما اونطوری که آقای رئیسی گفته نتونسته دست رهبر رو ببوسه. خب در واقع اظهار تأسف آقای رئیسی از اینکه نتونست دست آقای خامنه‌ای رو ببوسه به نوعی سرسپردگی او به خامنه‌ای رو نشون میده، چرا که ابراهیم رئیسی میدونه این علی خامنه‌ای بود که میدانی بی‌رقابت رو برای او تهیه کرد تا اون بتونه به راحتی لااقل در 4 سال آینده رئیس جمهور ایران باشه. اما سوای این آقای ابراهیم رئیسی به موارد دیگه‌ای هم اشاره کرد، از جمله اینکه اعتماد مردم آسیب دیده و اون اومده که این اعتماد آسیب دیده رو جبران کنه، اما نگفت که آیا میخواد از روش‌هایی که قبلا ازش استفاده می‌کرده استفاده کنه، یعنی همون رویه‌ای که در قوه قضاییه با داغ و درفش و گرفتن و زدن و بستن و اعدام کردن در واقع انجام میداد. آیا به این طریق میخواد اعتماد عمومی رو برگردونه؟ در مورد تبعیض و فقر صحبت کرد، اما باز هیچ اشاره‌ای به نقش جمهوری اسلامی در 40 و چند سال گذشته نکرد که عملکرد مدیرانی مثل او که از اول انقلاب تا حالا سکاندار بودن باعث شده که این فقر و تبعیض به وجود بیاد. یه لگدی به روحانی زد، اشاره کرد به تورم 44%، اشاره کرد به نقدینگی 680% و کسری بودجه 450,000 میلیاردی و همه اینا رو حاصل عملکرد دولت آقای روحانی دونست و گفت خط مشی او گام دوم انقلابه که در واقع رهبر جمهوری اسلامی اونو تدوین کرده و در اختیار او و دیگران گذاشته. یکی از موضوعات مهم این انتخابات اخیر همین میزان مشارکت بود که خیلی تحریم کرده بودن، ولی به نظر میومد که رهبر جمهوری اسلامی راضی است از نتیجه و انتقال قدرت. خب راضی بود و اما به تحریم اشاره کرد و گفت خب خیلی‌ها تحریم کردن، هرچند که اون رو توطئه خارجی خوند که عده‌ای مغرضانه و غرض ورزانه در داخل از اون پیروی کردن، اما گفت اینم معلومه که میگه که مردم حضور خوبی داشتن. اشاره کرد به انتقال آرام قدرت، طعنه زد به آمریکا و اتفاقاتی که در انتخابات آمریکا افتاد، اما نگفت در ایران هیچ منتقدی، هیچ در واقع مخالفی اجازه اظهار نظر نداره و با کوچکترین اظهار نظری روانه زندان‌ها میشه. تایید کرد خط مشی رئیسی رو در مبارزه با فساد، اما نگفت آیا این مبارزه با فساد مشمول نهادهایی که زیر نظر خود او هستن و اتفاقا پول و ثروت و قدرت در اونجا متمرکز است و به هیچ کس هم جوابگو نیستن، آیا شامل میشه یا نه. در آخر هم اشاره کرد به ضعف تبلیغات و از ابراهیم رئیسی خواست که این ضعف تبلیغات رو برطرف کنه. اما تبلیغ چه چیزی؟ تبلیغ بی‌آبی، تبلیغ بی‌برقی، تبلیغ مشکلات معیشتی مردم مشخص نکرد که نیاز داره که چه چیز را ابراهیم رئیسی در تبلیغات در واقع تقویت کنه. ممنونم از تو همکارم علی شیرازی اینجا در استودیو. با ما این موضوع رو بیشتر هم مورد بحث قرار میدیم. داریوش سجادی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از اسکاتسدیل در ایالت آریزونا و همینطور امیرحسین اعتمادی، فعال سیاسی از واشنگتن دی سی با ماست. با آقای اعتمادی شروع می‌کنم. آقای اعتمادی، میدونم که شما از منظر براندازی نگاه می‌کنید به تحولات ایران. آیا خوشحال هستید که الان بالاخره قوه مجریه و رهبر کم و بیش به هم نزدیکتر هستن؟ این یک صدایی آیا به نظر شما به کسانی مثل شما که دنبال براندازی هستن کمک میکنه که سریعتر به هدفتون برسید یا نه؟ با سلام و درود. ببینید، مسئله خوشحالی و ناراحتی نیست. من از نظر استراتژی و از نظر برنامه‌ای که
مخالفان جمهوری اسلامی میتونن داشته باشن، حضور رئیسی رو به نفع مردم، به نفع براندازی میدونم. از این نظر که ما 8 سال دولت روحانی رو دیدیم و اگر بخوایم طولانی‌تر نگاه بکنیم، دوره 20 و چند ساله اصلاح طلبان از خرداد 76 شدیم. هر بار این اصلاح طلبان در قدرت بودند یا دولت رو در دست داشتن، مجلس رو در دست داشتن، اینها همونجوری خودشون هم اعتراف کردن. اخیراً دید آقای محمود صادقی خودش گفت ما سوپاپ نظام هستیم، یا به عبارت دیگه خندق نظام هستن. نقش اون ویترین فریبکار و دروغگوی جمهوری اسلامی رو ایفا می‌کردن و دنیا رو تا حدی فریب میدادن، به مردم وعده‌های دروغین میدادن و با همین دروغ‌ها در واقع جمهوری اسلامی رو عمرش رو طولانی‌تر می‌کردن. اومدن رئیسی از این نظر در واقع ویترین نظام رو با اصل و ذات نظام که ذات خرابی است، ذات بدی هستش، یکی میکنه و اون فرصت رو از جمهوری اسلامی میگیره که بخواد هم دنیا و هم مردم رو فریب بده. آقای سجادی، تقریبا همه رؤسای جمهوری پیشین ایران، حالا اگر آقای احمدی نژاد در دوره زمامداریش استثناء قرار بدیم، آخر عاقبت خیلی خوشی نداشتن. حتی آقای احمدی نژاد الان به شکلی مخالف شده در داخل خود نظام جمهوری اسلامی. فکر میکنید که آیا این نزدیکی که بین آقای رئیسی و خامنه‌ای میبینیم میتونه کمک بکنه به نظام یا پاشنه آشیلش میشه؟ اولا سلام دارم خدمتتون و در پاسخ به پرسش شما من اولا یه توضیح بدم که به هر حال اون جمله معروف آیت الله شاهرودی بعد از اینکه ریاست قوه قضاییه رو بعد از یزدی در دست گرفت و گفت ویرانه‌ای رو تحویل گرفتم، الان به نوعی همین مسئله رو آقای رئیسی میتونن مدعی بشن، چون کشور در وضعیت نامطلوبی، چه از نظر کرونا چه از نظر معیشت و خشکسالی، به هر حال یک کارنامه موفقی دستشون داده نشده. اما به هر حال این جناح اولا یک دولت به جمهوری اسلامی طلب داشت. ما در طول 42 سال گذشته هیچ وقت شاهد این نبودیم که محافظه‌کارا به صورت کلی قدرت در دست بگیرن. حتی احمدی نژاد هم که به نوعی منسوب می‌کردن، واقعیت این بود که احمدی نژاد فاقد عقبه سیاسی بود از جناح محافظه‌کار. این اولین باره که جناح منسوب به محافظه‌کار یا اصولگرا تونستن در یک همگونی به قدرت برسن و من به نوعی از این استقبال می‌کنم بدین مضمون که همواره این جناح متهم بود به شاگرد بد کلاس و اگر تسامحاً بپذیریم این شاگرد بد کلاس رو، حالا شاگرد بد کلاس رو مبصر کردن و این مبصریت قواعد ملکداری رو پمپ میکنه به این جناح که فرصت مغتنمی در اختیارش قرار بگیره که بتونه با کارنامه موفق اگر بتونه اون ترمیم کنه هم وجهه خودش رو هم اون گسلی که بین بخشایی از جامعه با حکومت ایجاد شده. ولی اگر کارنامه موفقی نداشته باشه این فرصت فرافکنی هم به شکلی از دستش میره. اینطور نیست چون دیگه یک صداست حکومت. البته منتها یه سری مزیت‌هایی الان متوجه دولت آقای رئیسی هست. اولا یکی از موفقیت یا یکی از فرصت‌های خوبی که در اختیار جناب رئیسی است این بود که در انتخابات اخیر همین جناح برانداز همه تخم مرغ‌های خودش رو در سبد تحریم قرار داد و علیرغم این با کم و زیاد با 40% بالا حکومت تونست دولت رو تشکیل بده. این باعث شد که اون تلاش بکفایر کنه و الان نگاه می‌کنید جنبش برانداز چون تمام تلاشش رو روی قضیه تحریم گذاشته بود به نوعی برگشت خود طرف خودشون. همین مسئله حرکت به سمت اسرائیل رو نگاه کردن که 30 نفر از اعضای همین اپوزیسیون برانداز وقتی روی کردشون استقبال از طرف خونی ترین دشمن جمهوری اسلامی میشه، نشون میده که دست دولت جدید دیگه حداقل از حوزه براندازا یه مقدار آزادتره. و از طرف دیگه یه اقبال دیگه هم که داره، دولتی که در ایالات متحده رئیس کارآمد دولت آقای بایدن نشون داده که اولویتش در سیاست خارجی خروج از خاورمیانه و نگاه به خاور دور و چینه. این یه باز مجددا فرصت مغتنمی قرار میده که دولت آقای رئیسی اگر چنانچه با تسامح بتونه علیرغم اینکه سیستم یک دست شده از نظر قدرت، اما جمعی نیروهای کشور رو در یک همگرایی ملی ارگانایز کنه. من معتقدم واقع بینانه خوشبینم که در 6 ماه اگر بتونه اتفاقی در اقتصاد ایجاد کنه این میتونه به صورت یک اپیدمی بره جلو. آقای اعتمادی این خوشبینی رو شنیدید. یه نکته جالب هم الان این هستش که اسرائیلی‌ها هم اتفاقا اعتراض کردن. اتحادیه اروپا داره نماینده‌اش رو میفرسته برای مراسم تحلیف. دولتی هم که در آمریکا الان سر کار هست دیگه همه عیان هست که مثل دولت قبلی نیست. اون فشار حداکثری که بالاخره آقای ترامپ داشت میذاشت رو جمهوری اسلامی رو داره نمیذاره. در عین حالی که یک رئیس جمهوری سر کار اومده که بالاخره اصولگرا هست، کم و بیش افراطی هست، پیشینه تاریکی داره در قوه قضاییه و سمت‌های قبلیش، فکر نمی‌کنید که این قدرت‌های خارجی که الان در ارتباط هستن با جمهوری اسلامی شرایطی رو فراهم کردن که اتفاقا ممکنه زمامداری او خیلی طولانی‌تر و خیلی بی‌دردسرتر هم حتی باشه تا زمامداری مثلا آقای روحانی؟
ببینید، ناکارآمدی، بیکفایتی در جمهوری اسلامی ذاتی هستش. درسته که دولت‌ها در جمهوری اسلامی 8 ساله که میان ویرانه تحویل میدن. روحانی ویرانه تحویل داد، احمدی نژاد ویرانه تحویل داد، خاتمی همینطور، رفسنجانی همینطور، الی خود دولت خامنه‌ای و موسوی همینطور تا روز اول. به این دلیله که همونجوری گفتم ذاتی هستش این بی‌کفایتی در جمهوری اسلامی. آقای سجادی حرف از براندازا میزنن. برانداز واقعی مردمی هستن که در داخل ایران اعتراض میکنن، مردمی هستن که از فردای 29 28 خرداد بعد از اون پیروزی بزرگ، اون نه بزرگ به جمهوری اسلامی که اون فضاحت رو برای جمهوری اسلامی به بار آورد، حتی آرای باطله از فرد دوم بیشتر رأی آورد، مردم مانند به خیابونا، کارگرانی که دارن به 45 روز اعتصاب کردن، مردمی که در خوزستان، بعد در لرستان، چهارمحال بختیاری، تهران، کرج در اعتراض کردن، خانواده ها و آشنایانی که اون هزاران نفری که در آبان کشته شدن، این حکومت اونها رو کشته ولی مردم ایستادن، با همبستگیشون دارن بیشتر میکنن. این از براندازانی که آقای سجادی میگن. اما فراموش نکنید زمانی که حسن روحانی به دولتش سر کار اومد، من همون موقع به کسانی که خوشبین بودن، هم 92 هم 96، گفتم شما نمیتونید با فساد، دزدی و جنایت از طریق کسانی مقابله بکنید که خودشون جنایتکارن، خودشون فاسدن، خودشون دزدن. امروز همین رو میتونم با قدرت بیشتر در مورد رئیسی بگم. شما نمیتونید با فساد دزدی با از طریق کسانی مقابله بکنید که خودشون فاسد دزدن. امروز اولین حکم آقای رئیسی کیه؟ محمد مخبر کیه؟ محمد مخبر رئیس ستاد فرمان اجرایی فرمان امام، جایی که با ثروت مردم ایران، ثروت بهاییان، ثروت اقلیت‌ها، ثروت مخالفان رو مصادره میکنه، میگذاره در عنوان داروغه در خدمت علی خامنه‌ای تا اون امپراتوری میلیاردی خودش رو فراهم بکنه. همین آقای مخبر کسی که در مقام رئیس ستاد اجرایی با از عوامل اصلی فاجعه‌ای که امروز در ایران داره رخ میده، روزی صدها نفر از هموطنان ما به خاطر این فاجعه دارن کشته میشن به خاطر کرونا، همین آقای مخبر بوده که در بهمن 99 در اسفند 90 شما یک چک بکنید اظهار نظرهای این آقا رو که وعده میداد تا پایان اردیبهشت، نهایتا اوایل خرداد مردم واکسیناسیون در ایران، واکسن در حد انبوه در ایران تولید و توزیع میشه و مردم دغدغه واکسن نخواهند داشت. امروز در مرداد ماه هستیم و همچنان مردم ایران دارن کشته میشن به خاطر فرمانی که علی خامنه‌ای داد، واکسن رو ممنوع کرد تا فاسدانی مثل محمد مخبر و باقی فاسدان در سپاه پاسداران در دولت پولی به جیب بزنن. این فاجعه‌ای که در ایران داره رخ میده و عواملش از روز اولی که این حکومت به کار اومد تا امروز هم اصلاح طلبان بودن، هم اصولگرایان، همونجوری گفتم این حکومت هستش که عامل و بانی این وضعیت موجوده و کارگزارانش که تغییر بکنن وضع رو نمیتونن تغییر بدن. از این جهت حتی اگر در دولت امریکا کسانی با جمهوری اسلامی مماشات بکنن، در اروپا با جمهوری اسلامی مماشات بکنن، چون این حکومت ناکارآمد و بی‌کفایته به ته خط رسیده، براندازیش روز به روز نزدیک‌تره. بله، ما به عنوان کسانی که در خارج از ایران هستیم برای کمک به براندازان واقعی که مردم ایران هستن، اپوزیسیون واقعی که مردم ایران هستن، نامه‌نگاری هم می‌کنیم، رایزنی هم می‌کنیم. این جمهوری اسلامی از بدترین، از تروریست‌ها، از دیکتاتورها کمک گرفت، از قذافی کمک گرفت، از عرفات کمک گرفت، از حافظ اسد کمک گرفت، سر کار اومد. ما اگر امروز برای کمک به مردم ایران از حکومت‌های دموکراتیک دنیا کمک بگیریم، سر اون بالاست، با افتخار اعلام می‌کنیم، هیچ مشکلی هم نداره. آقای سجادی، اصلا مباحث سیاسی به کنار، واقعا یک نفر از غارم الان در بیاد مثلا به نظام جمهوری اسلامی نگاه بکنه، این ناکارآمدی که آقای اعتمادی داره میگه خب بالاخره عیان هست. یعنی خیلی‌ها که در داخل حکومت هم هستن می‌بینن این رو. حکومت‌های استبدادی در دنیا زیاد هستن، اما حتی همون حکومت‌های استبدادی هم بعضی‌هاشون کارآمدن، دست کم در زمینه اقتصادی یا کشورهای دیگر اونقدر هنگولک نمی‌کنن که چنان مشکلات بین‌المللی داشته باشن. هیچ وقت شده که آیا فکر بکنید که این سیستمی که در حال حاضر در ایران هست که انصافاً هم یک سیستم استثنایی هست در دنیا، امکان ادامه حیات نخواهد داشت با شکل فعلی؟ من ابتدا اجازه بدین یه توضیح در تو صحبت‌های مهمان شما بکنم. ایشون تا اونجایی که می‌دونم عضو فرشگرد هستن و فرشگرد یک سازمان اپوزیسیون برانداز خارج از کشوریه. حق فعالیتشون محترمه، اما یک سازمان اپوزیسیون برانداز خارج از کشوری اجازه نداره حرکت‌های داخل کشوری رو مصادره کنه به نفع امیال و منفیات خودش. درسته که بهشون در داخل که اجازه فعالیت نمیدن. شما می‌فرمایید محترمه، منظورتون در واشنگتن دی سی دیگه، در تهران که نمیتونن بیان فعالیت کنن. قدر مسلم نمیتونن فعالیت کنن به عنوان حرکت براندازانه، خصوصا که به قول خودشون نامه‌نگاری میکنن و پیام میبرن به دولتی مثل اسرائیل که رسما ترور میکنه شهروندان ایران رو.
جنگ اعلام جنگ میکنه و از این جهت آره ولی ببینید شما خودتون تو آریزونا نشستید، دولت آمریکا رو انتقاد میکنید ولی کسی نمیاد خونه شما رو بگیره ببره. آقای امید اعتمادی اگر الان بیاد در تهران، از بعید میدونم از فرودگاه امام تا خونش هم برسه. حالا به خاطر اینکه من تو آمریکا عملیات براندازی علیه دولت آمریکا نمی‌کنم، ولی داشتم سوالا ایشون رو جواب میدادم. ببینید به هر حال 40% انتخابات شرکت کردن، اون درصدی هم که شرکت نکردن لزوما به معنای نیل براندازان نبود، دغدغه‌های معیشتی دارن. ایشون کل اعتراضهای مردم خوزستان، مردم کارگران شرکت نفت و دیگران رو مصادره کردن در فرمت براندازی که من فکر می‌کنم این مقدار درست نیست. به هر حال دغدغه و معیشت‌های زیادی در داخل ایران است که اشاره‌ای هم که ایشون کردن همه با کارنامه‌ای بود. ما 8 سال میگفتیم به دولت روحانی که قابلیتاش رو به نفع احسن فعال نکرده با بازی در زمین خلق و این مشکلات رو به حساب آقای رئیسی در دولت آینده بذاریم یه مقدار کم لطفی. اما در پاسخ به سوال شما ببینید واقعیت اینه که یک بخش عمده از وضعیت نامطلوب اقتصادی کشور محصول همین تحریم‌های فزاینده و کمرشکنی بود که دولت آمریکا به خصوص در دوران ترامپ تصویب کرد و همینطور که صراحتاً ترامپ در مجمع عمومی سازمان ملل در آخرین نطقش گفت که از طریق تحریم‌ها در صدد فشار معیشتی بر بدنه مردم هستیم تا مردم به شورش واداریم. بنابراین بخشش هم برمیگرده به شرارت‌هایی که دولت ترامپ و آمریکایی‌ها داشتن و در مجموع من میخوام بگم که این پکیجی که شما فرمودید که دولتی که انگولک میکنن به دنیا رو، اتفاقا من میخوام بگم که دولتی که طی 43 سال گذشته آمریکا بوده یک لحظه اون رو به حال خودش رها نذاشته و انگولک کرده، از بعد انقلاب با مسئله کودتا نوژه، با مسئله حمایت از جنگ، با مسئله تحریم‌ها و شیطنت‌های مختلف به اتهام اینکه دولت جمهوری اسلامی بنا به هر دلیلی به قول دکتر ظریف تصمیم گرفته جور دیگه زندگی کنه که این جور دیگه زندگی کردن تحت تیولداری نظام کت خدا سالار آمریکا نیست، داره تاوان این زیست مستقلانه. نمیخوام وارد بازی مرغ و تخم مرغ بشم، ولی آیا خود جمهوری اسلامی نبود که 444 روز دیپلمات‌های آمریکایی رو در تهران علیرغم تمام قوانین بین‌المللی گروگان گرفت؟ اولا اون یک واکنش بود به کنشی که از نظر اشغال کنندگان و سفارت در قبال اولا پناه دادن به شاه بود و تجربه کودتای 28 فوریه که همین کارو کرده بودن و گذشته از اون که اشغال سفارت آمریکا هرچند مخالف کنوانسیون وین بود و هست، همیشه گفتم کنوانسیون وین و کنوانسیون بین‌المللی خیلی نباید جدی گرفت چون مستصحب به قدرت هست. همین کار آمریکایی‌ها در اربیل عراق با کنسولگری ما کردن و هیچ اعتراضی هم نشد، ولی وقتی دانشجویان غیر متحد این کارو کردن دیدیم جنجال راه افتاد. خیلی کنوانسیون بین‌المللی متأسفانه در ساختار تیولداری آمریکایی نمیشه جدی گرفت. آقای اعتمادی، این پاسخی هستش که بسیاری از طرفداران جمهوری اسلامی میدن که اگر جمهوری اسلامی اینطور پس ایالات متحده هم آنطور. ببینیم اول بگم مردم در خوزستان شعار واضحی که دادن الشعب یرید اسقاط نظام بود. در کوچه ایران شعارهای فریادهای مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر اصل ولایت فقیه، مرگ بر جمهوری اسلامی رو میشنویم. اینها به نظرم اگر کسی گوشش رو بگیره و اینها رو نشنوه مشکل خودشه. اینا با صدای بلند داره گفته میشه. در مورد آمریکا و جمهوری اسلامی هم به نظر من در مقام دفاع از دولت آمریکا نیستم، وظیفه من نیست که من بخوام دفاع بکنم، اما فکر میکنم که ذات بد جمهوری اسلامی برای همه آشکاره. ببینید فردوسی 1000 سال پیش در شاهنامه وقتی که ضحاک به قدرت رسید گفت که نهان گشت کردار فرزانگان، پراکنده شد کام دیوانگان، هنر خوار شد جادویی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. در دوره 42 آمدن جمهوری اسلامی رو میشه در همین ابیات دید. آمدن جمهوری اسلامی آمدن جهل بود، آمدن جنون بود، آمدن بدی بود، آمدن اهریمن بود و مردم ایران در مقابل این اهریمن وایسادن، میخوان که این اهریمن رو از کشورشون بیرون بکنن، دوباره راستی و نیکی رو به کشور ایران برن. ممنونم از هر دوی شما. امیرحسین اعتمادی فعال سیاسی از واشنگتن دی سی و داریوش سجادی روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از اسکاتسدیل ایالت آریزونا با ما. همونطور که گفتیم مراسم تنفیذ 13مین رئیس جمهوری ایران امروز صبح برگزار شد. در طول تاریخ جز 2-3 بار بیشتر وقتا رابطه رهبر و رئیس جمهور بعد از یک مدتی شکراب شده. بیاین یه نگاهی به این 13 مراسم بندازیم. مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری بر اساس اصل 110 قانون اساسی صورت میگیره، یعنی بعد از اینکه مردم به نامزدهای مورد تایید شورای نگهبان رأی دادن و بعد از اینکه نتیجه انتخابات تایید شد، رهبر جمهوری اسلامی باید حکم ریاست جمهوری رو تایید کنه و به دست رئیس جمهور نظام بسپاره. روح الله خمینی بنیانگذار جمهوری اسلامی معتقد بود انتصاب رئیس جمهور بعد از انتخاب مردم در اختیار ولی فقیه. آقای خمینی در اولین حکم تنفیذش به بنی صدر گفته بود مشروعیت
صلاحیت انتخاب ملت باید به تایید رهبر برسه و صراحتاً میگه اونه که داره بنی صدر رو به ریاست جمهوری منصوب میکنه. برای من مایه کمال افتخار است که در این روز با سعادت در حضور امام امت به عنوان نخستین رئیس جمهوری اسلامی ایران چند کلمه عرض بکنم. بعد از رهبر شدن علی خامنه‌ای با تغییر قانون اساسی و حذف پست نخست وزیری، اختیارات ریاست جمهوری افزایش پیدا کرد. رفسنجانی رئیس جمهور شد و حکم رو از دست کسی گرفت که خودش در رهبر شدنش نقش اصلی رو داشت. به مخیله‌ام هم خطور نمی‌کرد که حکمم رو از دست ایشون نخواهم گرفت. با وجود اختلاف نظر بین خامنه‌ای و رفسنجانی، در دوره ریاست جمهوری رفسنجانی تنش بین رهبر و رئیس جمهوری کمتر دیده میشد و خامنه‌ای هم در همین دوره در حال تثبیت موقعیتش بود. با این حال رفسنجانی که از سال 60 به بعد مرد اول نظام بعد از خمینی بود، بعد از دوره ریاست جمهوریش کم کم از دایره قدرت کنار گذاشته شد و با اینکه رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام شده بود، صلاحیتش برای ریاست جمهوری دوره 11 تایید نشد. دوره ریاست جمهوری خاتمی انتقادات تند خامنه‌ای از وضعیت فرهنگی افزایش پیدا کرد، ولی خاتمی تمایلی به رویارویی با خامنه‌ای نداشت. در همین دوره بود که سپاه پاسداران که در دوره رفسنجانی دست و بالش در حوزه اقتصادی باز شده بود، به تدریج خودش رو به بازیگر اصلی حکومت تبدیل کرد. خدا رو شکر می‌کنیم به حمدالله، انتخابات بسیار خوب و بسیار خوش عاقبت و همراه با خرسندی عمومی مردم بود. احمدی نژاد که به نظر می اومد نزدیکترین رئیس جمهور به خامنه‌ای باشه و دستش رو هم بوسیده بود، در دوره دوم ریاست جمهوریش به تدریج از رهبر دور شد و کارش به قهر و خانه‌نشینی هم کشید. اطرافیان خامنه‌ای هم به نزدیکان احمدی نژاد گفتند جریان انحرافی و اختلافشون تا اونجا پیش رفت که حالا دیگه احمدی نژاد به یکی از منتقدان داخلی حکومت تبدیل شده. روحانی قرار بود میانه رو باشه و سالها با خامنه‌ای کار کرده بود. وظیفه اصلیش کم کردن فشارهای اقتصادی و تلاش برای رسیدن به توافق هسته‌ای و لغو تحریم‌های سازمان ملل بود. اما به تدریج اختلافات بین خامنه‌ای و اطرافیانش با دولت روحانی زیادتر شد. حتی صلاحیت معاون روحانی برای نامزدی ریاست جمهوری تایید نشد. بعد از 42 سال کسی رئیس جمهور شده که به نظر میرسه کاملا مورد تایید رهبره و سپاه پاسداران و اطرافیان رهبر هم پشت سرش صف کشیدن. حالا باید ببینیم 4 سال دیگه اگر رئیسی هنوز رئیس جمهور اسلامی باشه و خامنه‌ای هم رهبر، باز هم رابطه‌شون مرید و مرادیه یا کارد و پنیر. امروز تعدادی از ایرانیان مقیم لندن در اعتراض به ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی تجمع کردند. معترضان از دولت بریتانیا درخواست کردند که ابراهیم رئیسی رو به عنوان رئیس جمهور ایران به رسمیت نشناسه. اونها همینطور در شعارهای خودشون خواستار محاکمه رئیسی به اتهام جنایت علیه بشریت در دادگاه‌های بین‌المللی شدند. همکارم بهاره خدابنده مقابل سفارت جمهوری اسلامی در مرکز لندن با ماست. بهاره، بیشتر به ما بگو از تظاهراتشون، درخواستاشون و اینکه چقدر این احتمال وجود داره که دولت بریتانیا به هیچ کدوم از خواسته اونها گوش فرا بده. درسته فردا، جمعیتی که پشت سر من می‌بینید یکی از گروه‌هایی هستند که امروز در خیابون اومدن در اعتراض به مراسم تنفیذ ابراهیم رئیسی. امروز الان 3 ساعتی هست که پشت سر من وایسادن، مرتب دارن شعار میدن. در شعارهاشون مرتب میگن که رئیسی انتخاب ما نیست و همونطور که خودت هم گفتی درخواست میکنن از جامعه بین‌الملل که توجه بکنه به این مسئله و رئیسی رو نپذیره به عنوان رئیس جمهور ایران. این گروهی که پشت سر من داره می‌بینید در هفته گذشته هم بارها بیرون اومدن در حمایت از اعتراضاتی که در خوزستان و در داخل ایران اتفاق افتاده، اما امروز به خاطر مراسم تنفیذ بیرون اومدن و بیشتر هم که باهاشون صحبت می‌کردم در هفته‌های آینده هم قرار هست که این گردهمایی‌ها رو مرتباً ادامه بدن. از پوسترهای استفاده کردن از زندانیان ایرانی، از کسانی که در ایران جان خودشون رو از دست دادن به واسطه اعتراضات و یا کسانی که به توسط رژیم ایران در واقع اعدام شدن. یک گروه دیگه
دیگه هم امروز صبح اعتراض می‌کردن. شورای ملی مقاومت گرد همایی رو تشکیل داده بود که طبیعتاً اونها تمرکزشون بیشتر بر اعدام‌های دهه 60 بود و بسیاریشون خانواده‌های افرادی بودن که در دهه 60 اعدام شده بودن یا خودشون تجربه زندان رو داشتن و اونها هم اعتراض داشتن و می‌خواستن که جامعه بین‌الملل در واقع ابراهیم رئیسی رو به محاکمه بکشونه به جای اینکه او رو به عنوان نماینده ایران بشناسه. بهار خدابنده از روبروی سفارت جمهوری اسلامی در مرکز لندن. ممنونم از تو. وبسایت نور نیوز که گفته میشه به شورای عالی امنیت ایران نزدیکه خبر داده که طرح تبادل زندانی بین ایران و آمریکا از دستور کار حکومت ایران خارج شده. بر اساس این گزارش قرار بود 4 زندانی ایرانی در آمریکا با 4 زندانی آمریکایی در ایران مبادله بشن و به علاوه 7 میلیارد دلار هم از پولهای توقیف شده ایران به دولت ایران پرداخت بشه. امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ماساق معماریان در این هفته‌های گذشته امیدهای زیادی هم در آمریکا هم در ایران وجود داشت که شاید این تبادل زندانیان صورت بگیره، اما به نظر میاد با این تنش‌های اخیر و حالا این گزارشی که سایت نور نیوز منتشر کرده این امیدها فعلا متوقف شده. همینطور از نکته که شما گفتین نکته خیلی دقیقی هست. مسئله تنش‌های اخیر شما اشاره کردین. به نظر میرسه که پس از این حمله به تانکر که توسط اسرائیلی‌ها مدیریت میشد این تصمیم گرفته شده و با توجه به جواب قاطعی که نخست وزیر انگلیس و وزیر امور خارجه آمریکا دادن در خصوص اینکه به هر حال آقای بلینکن گفتن که یک پاسخ جمعی داده خواهد شد به این اقدام بسیار غیر مسئولانه ایران. بنابراین همونطور که از اول گفته میشد موضوع گروگان‌های آمریکایی یا که افراد دو ملیتی که در ایران زندانی هستن کاملا یک مسئله سیاسی هست و یک مسئله قضایی نیست و اون چیزی که در اتفاق میفته الان نگرانی هستش که به هر حال طرف‌های غربی و خانواده‌های این افراد داشتن در طی سال‌های گذشته که در واقع جمهوری اسلامی ایران موضوع این افراد رو در یک قالب سیاسی نگاه بکنه، چون از اول گفته بودن که به هر حال موضوع تبادل زندانیان یک کانال جداگونه‌ای هست که در کنار مذاکرات هسته‌ای مطرح میشه و این مسئله قرار نیستش که یک بخشی از مذاکرات هسته‌ای باشه، قرار نیست که بخشی از یک توافق سیاسی باشه، توافق امنیتی باشه و چون مسئله انسان دوستانه‌ای هست باید که در واقع جداگونه دنبال بشه. حتی مقامات آمریکایی پیشنهاد کرده بودن که صرف نظر از اینکه مذاکرات هسته‌ای چه زمانی ادامه پیدا می‌کنه و صرف نظر از اینکه به هر حال نتیجه مذاکرات چی هست، موضوع تبادل زندانیان انجام بشه به خاطر ماهیت انسان دوستانه بودنش، ماهیتی که به هر حال خانواده‌های مختلفی در واقع نگران هستن و سال‌ها از عزیزانش دور هستن. این پیشنهادی بود که طرف آمریکایی داده بود به ایران و قرار بود در واقع 2 هفته پیش آقای خطیبزاده گفتن که این نهایی شده و قرار هستش که اتفاق بیفته، ولی با تحرکات اخیری که انجام شده در به هر حال منطقه و حمله اخیر به کشتی که توسط اسرائیل مدیریت میشه در دریای عمان به نظر میرسه که در واقع مقامات ایرانی اگر که این خبر درست باشه و اگر که تایید بشه و این مذاکرات در واقع این تبادل در واقع لغو بشه، مشخص هستش که از این مسئله دارن به از مسئله گروگان‌ها یا شهروندان زنده در ایران به عنوان یک اهرم سیاسی استفاده میکنن برای اینکه بتونن که به هر حال طرف مقابل تحت فشار بذارن و البته نظر فشار روانی که به خانواده‌ها میاد. قبلا گفته شده که این اقدامی که ایران انجام میده و با اینا بازی میکنه و به عنوان مهره سیاسیش نگاه میکنه یک اقدام کاملا غیر انسانی و خلاف عرف و قواعد بین‌المللی هست. ممنونم از شما. امید معماریان روزنامه‌نگار از نیویورک با ما. اجازه بدید بریم به آتن در یونان. تصاویر زنده داریم از یک منطقه صنعتی که دچار حریق شده. همونطور که در تصویرم می‌بینید آتش بزرگ و همینطور دود غلیظی به هوا خواسته. یونان در این فصل تابستان گرمترین هوا رو در 30 سال گذشته داره تجربه میکنه. جدای این آتش‌سوزی که الان در پایتخت یونان صورت گرفته، آتش‌سوزی‌های دیگری هم در نقاط مختلف این کشور در روزها هفته‌های گذشته در جریان بوده. تعداد زیادی از نیروهای آتش‌نشانی یونانی و همینطور کشورهای دیگه دارن کمک میکنن تا این آتش‌ها رو خاموش بکنن. مشخص نیستش که آتش‌سوزی که الان در یک منطقه صنعتی در حومه پایتخت آتن صورت گرفته ارتباطی با آتش‌سوزی‌های دیگه داره یا نه، ولی آنچه که می‌بینید تصاویر زنده است از پایتخت یونان آتن. بیننده تیتر اول هستید. ساعت 8:28 به وقت تهران. نگاهی دوباره به سرخط خبرهای مهم. مراسم تنفیذ حکم ریاست جمهوری ابراهیم رئیسی برگزار شد. در این مراسم علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی بر تکیه مکرر رئیسی بر ارزش‌های اساسی انقلاب تاکید کرد و از رسانه‌های خارجی به شدت انتقاد. سایت نور نیوز، سایتی که نزدیک به شورای عالی امنیت ملی ایران، مدعی شده که طرح تبادل 4 ایرانی در برابر 4 آمریکایی و پرداخت 7 میلیارد دلار از مطالبات بلوکه شده ایران از دستور کار خارج شده.
روزنامه ایران نزدیک به دولت نوشته که ظرفیت گورستان‌ها جوابگوی میزان فوتی‌های کرونا در بعضی از استان‌ها نیست و کار به حفر گورهای دست جمعی رسیده. و ساعتی پیش دفتر نخست وزیری اسرائیل در توییتی نوشته برای مقابله با ایران تنها سخنرانی کافی نیست بلکه یک ارتش قوی لازمه. نفتالی بنت گفته که دوران آسوده نشستن در تهران و شعله‌ور کردن خاورمیانه تمام شده. خبرها از ایران حاکی از رو به وخامت گذاشتن وضعیت کرونا است. همزمان گفته میشه که به علت بالا رفتن میزان مرگ و میر تعداد و ظرفیت قبرستان‌ها در بعضی استان‌ها ناکافیه. بر اساس آمارها تا این لحظه نزدیک به 200 میلیون نفر در سراسر دنیا به کرونا مبتلا شدند و بیش از 4 میلیون نفر هم جانشون را از دست دادند. در ایران هم آمارها از گسترش بحران همه‌گیری خبر میده. در تاریخ 9 مرداد موارد ابتلا به نزدیک 20,000 مورد رسید و مرگ و میر هم 286 نفر بود. اما در 10 مرداد موارد ابتلا به بیش از 32,000 مورد و مرگ و میر هم به 366 نفر رسید. این روند در روزهای بعد هم ادامه پیدا کرد. موارد ابتلا به بیش از 37,000 رسید و مرگ و میر هم در بالاترین حد بوده و 411 نفر هم جانشون رو از دست دادن. 12 مرداد موارد ابتلا همچنان افزایش داشته و به 39,000 مورد رسیده، اما مرگ و میر تا اندازه کاهش پیدا کرد و به 378 نفر رسید. فقط به عنوان مثال بهتون میگم 11 مرداد امسال 411 نفر بر اثر ابتلا به کرونا جونشون رو از دست دادن، در حالی که سال گذشته در همین روز مرگ و میر 208 نفر بود. این هم وضعیت امروز هست که همونطور که میبینید کم و بیش مشابه هست و فاصله زیادی داره با پارسال که 215 نفر جانشون رو از دست داده بودن. صبا آلاله روانشناس بالینی از تهران با ماست. خانم آلاله، وضعیت یک طوری است که یعنی فقط نگرانی سلامت فیزیکی نیست، الان نگرانی‌های سلامت روانی هم مطرح هست. با توجه به این وضعیتی که می‌بینیم به هر کسی که من در ایران زنگ میزنم یک دوستی، آشنایی، خانواده‌ای، کسی هستش که دچار کرونا شده و در بسیاری موارد هم جانش رو از دست داده. بله، متاسفانه گزارش شما گزارشی بود که یک فضای پر از استرس، یک فضای ناامن، یک فضای پر از بلا و مصیبت رو برای ما به وجود آورده که دقیقاً این فضای ناامن و فضای متشنج مقابل فضای امنیه که ما برای داشتن سلامت روانمون نیاز داریم. من یک گریزی بزنم به این که ما برای داشتن یک سلامت روان نیازمند به چند زیرساخت داریم که این زیرساخت میتونه همین فضای امن باشه، داشتن تعلق خاطر باشه، داشتن قدرت، آزادی، احساس نظم در جامعه باشه. من نظم جامعه رو اینجا تأکید میکنم بهش، عدالت جامعه رو درش تأکید میکنم بهش، به خاطری که در حال حاضر در شرایط و در این سیستم ما بسیار بدور از این گزینه‌ها هستیم. زمانی که من نگاه میکنم میبینم جامعه بدور از نظمه، یک احساس ناامنی بسیار بالایی دارم، یک احساس تشنج بسیار بالایی در جامعه هست و همین یک احساس درماندگی بسیار زیادی به من میده. آیا واقعا کسی توقع داره در چنین شرایطی که منی که در ایران زندگی میکنم، افرادی که در ایران زندگی میکنن با چنین زیرساخت‌های ناقصی که متاسفانه ما داریم سلامت روان رو هم داشته باشیم؟ قطعا نمیتونیم ما از چنین جامعه‌ای که در یک فضای متشنج، در یک فضای پر از بلا و مصیبت هست، ما توقع داشته باشیم که یک فضایی داشته باشه که من احساس بکنم سلامت روان دارم. قطعا ببینید ما اینجا الان با یک مسئله دوچار هستیم. من یک گزینه فقط به شما بگم که یالوم یک حرف خیلی قشنگی میزنه، میگه هر کاری از دستت برمیاد برای کمک رسانی به دیگران انجام بده. من فکر میکنم این راهکار و این جمله امشب به من یک گزینه خیلی خوبی باشه که در حال حاضر بتونه یک کمک کننده برای همه ما باشه. ما الان متاسفانه به یک فردگرایی رسیدیم که هر کسی به دلیل اون تعلق نداشتن به جامعه به دور شدیم از جامعه و همین میتونه کمک رسانی به هم دیگه میتونه هم به خودمون و هم به جامعهمون کمک بکنه. صبا آلاله روانشناس بالینی از تهران، ممنونم از شما. دوباره میخوام شما رو ببرم به پایتخت یونان آتن. همطور که میبینید دود غلیظی به هوا خواسته آتش سوزی در یک منطقه صنعتی در پایتخت یونان باعث شده تا نیروهای امنیتی در پایتخت یونان اون منطقه رو تخلیه بکنن. این نگرانی وجود داره که این آتش به نقاط دیگر هم سرایت پیدا بکنه. تعداد زیادی از نیروهای آتش نشانی به منطقه اعزام شدن تا آتش رو خاموش بکنن. فقط همین آتش سوزی نیست، در روزها و هفته‌های گذشته یونان و همینطور همسایه‌اش ترکیه شاهد آتش سوزی گسترده‌ای بوده. در یکی از گرمترین تابستان‌ها در نیم قرن اخیر در خود یونان فقط گرمایی که الان این کشور شاهد اون هست در 30 سال گذشته بی سابقه بوده.
نفتالی بنت نخست وزیر اسرائیل در مورد حمله به کشتی مرسر استریت در دریای عمان گفته ایران میدونه که تهدید امنیت ما چه بهایی داره و اونا باید بدونن که نمیشه در تهران در آرامش بشینن و از اونجا در کل خاورمیانه آتش بپا کنن. بنت همینطور گفته درباره کشتی و کلا درباره ایران ما تلاش میکنیم که حمایت جهانی رو به دست بیاریم، اما همزمان میدونیم و میتونیم که به تنهایی دست به اقدام بزنیم. پیشتر آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم ابراز اطمینان کرده بود که ایران مسئول این حمله است و اضافه کرده که به ایران پاسخی جمعی و مشترک خواهیم داد. همکارانم اشکان صفایی از اورشلیم و هادی هزاره از واشنگتن دی سی با ما. اشکان، اول با تو شروع بکنم. حرفایی که از دفتر نخست وزیری داره میاد همطور تند و تندتر داره میشه، حتی توییتر فارسیشون هم همینطور هر نیم ساعت یک ساعت داره یک توییت تهدیدآمیز کم و بیش در مورد ایران منتشر میکنه. بله خب این توییت هایی که گفتی در واقع ترجمه اون صحبت هایی هست که نفتالی بنت بعد از ظهر امروز در دیداری که از مقر فرماندهی شمال ارتش اسرائیل داشت بیان کرد. در اونجا خطاب به در واقع مقامات جمهوری اسلامی گفت اون دوره گذشت که شما در آسایش در تهران بشینید و خاورمیانه رو به آتیش بکشید. همونطوری که گفتی تهدید کرد، گفت که اسرائیل میدونه چطور از خودش دفاع کنه، هرچند که به گفته او در واقع با کشورهای دیگه هم همکاری میکنه، اما خودش هم میدونه که چطور باید از خودش دفاع کنه. به افزایش بودجه ارتش در بودجه در واقع 2 سال آینده اسرائیل اشاره کرد که همین دیروز در کابینه تصویب شد. گفت که این خودش نشون میده که ما در واقع از اون دوره‌ای که حرف بزنیم گذشتیم و گفت دیگه حرف زدن در برابر ایران جواب نمیده و باید اقدام کرد. به موضوع حضور در واقع یک نماینده اتحادیه اروپا در مراسم تحلیف رئیسی هم اشاره کرد. گفت که نمیشه که اروپایی ها دم از حقوق بشر بزنن و در مراسم تحلیف کسی که قاتل صدها شهروند و مخالف سیاسی در ایران بوده شرکت بکنن. در خود آمریکا هم تحولات زیاد هست. هادی هزاره همکارم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. هادی، بیشتر به ما بگو که آمریکایی ها در این 24 ساعت گذشته چه چیز جدیدی گفتن و چه اقداماتی احیانا انجام میخوان بدن. مهمترینش همونطوری که تو اشاره کردی صحبت‌های آنتونی بلینکن بود. بلینکن میگه که این کشتی یک کشتی غیر نظامی بود و داشت به صورت مسالمت‌آمیز از اون منطقه عبور می‌کرد و هدف قرار دادن اهداف غیر نظامی هیچ وجه قابل پذیرش نیست و جمهوری اسلامی این کار رو انجام داده. اونها میگن که ما اسنادی داریم که بر مبنای اون اسناد ثابت شده که ایران این کار رو انجام داده و ما داریم با شرکامون کار می‌کنیم تا به یک نتیجه واحد برسیم و واکنشی با همراه همدیگه داشته باشیم. اما پیش از بلینکن جن ساکی سخنگوی کاخ سفید هم یه صحبتی کرده بود، به نوعی همین حرفای بلینکن زده بود، ولی در پایینش مسئله رو اشاره کرده بود که اسرائیل به تنهایی خودش میتونه تصمیم بگیره، کشور مستقل هست و شاید به خاطر همین مقامات اسرائیلی امروز این واکنش داشته باشن. یک چیز دیگه که در آمریکا امروز خیلی مشهود بود واکنش رسانه‌های آمریکایی نسبت به این مسئله بود که اونها میگفتن که این مسئله وابستگی عجیبی به رئیسی داره. رئیس جمهور تندروتره و برخلاف اون چیزی که میگه که میخواد به توافق میخواد تحریم ها رو لغو بکنه و مذاکرات انجام بده، داره به عکس اون عمل انجام میده، از پهپادها استفاده میکنه و مسئله موشک‌های بالستیک رو هم که گفته که ما اصلا هیچ گونه نمیخوایم در موردش صحبت کنیم. ممنونم از تو هادی هزاره از واشنگتن دی سی و اشکان صفایی از اورشلیم. سپاسگزارم از هر دوی شما. علاوه بر 50,000 مترجم افغانستانی و خانواده هاشون، سایر شهروندان افغانستانی که به نحوی با آمریکا در ارتباط بودن باید بتونن برای پرهیز از تهدید طالبان به آمریکا مهاجرت کنن. این رو آمریکا گفته. وزیر خارجه آمریکا گفته این اقدام برای در امنیت بودن افرادی که جانشون رو به خاطر همکاری با آمریکا به خطر انداختن. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو با ماست. این موضوع هم تو داره جدی و جدی‌تر میشه با پیشروی‌های طالبان، چه اقدامات عملی انجام دادن. میدونم که حتی حرف از این بود که تعدادشون رو به کویت بفرستن که البته کویت خیلی استقبال نکرده ظاهرا. فرداد پیش از اینکه به این مسئله بپردازم، رویدادهای افغانستان داره لحظه به لحظه میاد. همین لحظه که با خود صحبت میکنم یک خودروی پر از مواد منفجره در مقابل دروازه وزیر دفاع افغانستان در کابل منفجر کرده. اطلاعات اول میرسونه که این خودرو پر از مواد منفجره بوده و در مقابل دروازه بسم الله خان وزیر دفاع افغانستان منفجر کرد. تا هنوز از تلفات آمار نداریم، ولی این خبر داره بروز میشه. دیگه به ساعت و دقیقه رسیده. دیروز هرات بود، امروز کابل هست، تقریبا همه جای افغانستان. و این انفجار
دقیقا زمان صورت گرفته که قرار بود امشب مردم بیرون براین و با شعار الله اکبر نیروهای امنیتی افغانستان حمایت بکنن و با نیروهای امنیتی افغانستان حمایتشان بکنه و به نیروهای افغانستان انرژی بیشتر بدن. این جالب اینه که میگی من خیلی تو شبکه‌های اجتماعی دیدم، به نظر میاد در شهرهای مختلف افغانستان هست میرند و ویدیوش هم تو شبکه‌های اجتماعی منتشر میشه. چیه داستانش؟ دیشب هرات بود، امشب کابل است و شهرهای دیگر هست و این دقیقاً میخواد جنگ روایت هاست در افغانستان. دقیقاً میخواد دولت افغانستان روایت اینی که ما مسلمان هستیم و در مقابل طالبان ایستاده هستیم. ما طالبان میگن که شما نمیدونم نوکران غرب هستین و نمیدونم چی کار هستین، ولی میخوان که ثابت بکنن که ما مسلمان هستیم و در مقابل شما می‌جنگیم. لحظات پیش هم آقای بلینکن وزیر خارجه آمریکا با اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان تلفنی صحبت کرد و گفت که ما از پروسه صلح افغانستان حمایت میکنیم و پروسه صلح افغانستان باید تسریع بخشیده شود و باید با طالبان گفتگو شود و باید یک نظامی که مبتنی بر آرای مردم در افغانستان باشه باید بیاید و مردم افغانستان بتونن رهبر کشور را انتخاب بکنن. همزمان با این ما میدونیم که پروسه انتقال مترجمان افغان به آمریکا جریان داره و تقریبا 2500 نفر از یا در مرحله اول در مسیر آمریکا هستند و اینا در یک کمپی اونجا جابجا شدن و بعد از این هم یک تعداد دیگر هم قرار است که به آمریکا برن و شمار از اینا تقریبا به 50,000 نفر میرسه و آمریکا گفته که اینها باید یک کشور سومی را فعلا انتخاب بکنن و رفتن به کشور سومی هم مسئولیت خودشان است و بعد از کشور سومی ما میتونیم که برای اینا کمک بکنیم و بیاریم به آمریکا، چرا که اینها با ما همکاری کردن و همکاری از یارا فراموش نمیکنیم. و اون طرف البته در افغانستان وضعیت هر روز داره بدتر میشه و وضعیت در نقاط مختلف افغانستان بدتر شده. در کابل که فعلا هست، فعلا همین حالان انفجار داریم. ممنونم از تو تاج الدین سروش، همکارم اینجا در استودیو با ما. به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، بدرود.